دوستا و قومای گل سلام. قد یک چپتری دیگه کتاب جنرال موسی در نام جوان تو جنرال در خدمت شما حاضر هستم. یک است چپتری 5 است که با شما من اسکرین کو می‌بینید. یک است درباره اکسپریانس جنرال موسی در وزیرستان است و یه اولنا مطلب ریل اکسپریانس زو کسته در عنوان یک فوجی است. اگر شما کسته از این پیش کسته فالو کرده باشین که مطلب ما ریل اکسپریانس عنوان فوجی میگم که مطلب دمنی جنگ والا کسته اکسپریانس شد دیگه. از این پیش شما خبرین که مطلب منی چپتر 4 کسته ما گفتی جنرال موسی کسته منی اولنا فوجی ها بودن، اولنا ریکروتس، بلکه ما تر بگم که از برصغیر یا مطلب از منی ایندین سب کانتیننت کسته که اینا د منی از ان افسر کسته از کمیشن افسر کسته برتیش دادن و وقتی که اینا کمپلیت کردن کسته مو چیزا ترینینگ فور کسته از ایندین میلیتری اکیدمی باز اینا کسته یک سال وری کد انگریز فوجی رجمنت کسته قزنا تیر کردن تاکه مطمئنا گو پروفیشنل و ادمنستریتیو اکسپریانس فور کسته حاصل کنن دیگه. او بود تا چپتر 4 کسته مهمین جماعت دی باز منی چپتر 5 کسته ای اول نه دیپلویمنت جنرال موسی د عنوانی د میدان جنگ است و اول نه اکسپریانس از کسته قد د جایزی که مطلب د یک چرکی نه ریگولر فوج دیگه د جایزی که مطلب یک اکسپریانس قد یگو ریگولر فوج دیگه داشته باشه د میدان جنگ. اینا قد ایرریگولر فوج کسته یعنی قد قبایلی لشکرا کسته در بزمزو خاطر در نظر از ما کسته برای جنرال موسی بسیاری که امپورتنت اکسپریانس است که در اینترودکشن کتاب هم کسته درباره کسته ازی ذکر نه و مطلب در اینترودکشن کتاب اگر دیات مونده باشه جنرال موسی تا پرامیس مونه که مطلب ما لیسنز که زیاد کردن یعنی سبقایی که ما از این گرفته اونار کسته وقت شما کسته شیر من به هر حال دیگه. ما این چپتر که ما خواندم اکسپریانس از ما بود که مطلب چند دانه کټه واقعه کسته جنرال موسی کسته ذکر شرمونه و کافی در دیتیل نموره منی چیزا کسته خالی زو اخباری والا کسته چند واقعات کسته بیان لیکن در نظر از ما کسته او صرف میخواسته نشو ده که مطلب او جی فوج گرفته ده اون چی کسته او چی تایپ یا اپریشنز کسته نامو کده چرنگ ماحول بوده مطلب موستلی از نگاه یک فوجی نگاه کسته تو منه د واقعات نسبت از که مثلا کسته از یگو تاریخدان اگر بود یا مثلا یگو نویسنده اگر بود بسیار کسته دیتیل شاید نقل کد شاید وزیرستان خودی اکسپریانس از او کسته توتالی در عنوان یک پورا کتاب کسته میتونست بای دیگه. امزو خاطر ما کتم که وقتی که ما واقعیات را که ذکر منم دیگه شما دیت چون باشه که مطلب شما کسی که فوجی مطلب شما را قصار بیان منه دیگه. امزو خاطر کسته صرف مو جسته گریخته کسته بعض اوقات کسته ایتر مرفیل شد که بیخی انتر بی ترتیب والا کسته صرف مو تو من اخبار کو نیوز نمیخوانی مطلب یک واقع کسته صرف بیانی بس چوب منی بس دیگه واقع امپورتنت بیانی اون موضوع والا کسته ذکر شرکت زیادتر کسته بیان شده دیگه. امزو خاطر ما کی ترتیبی کتاب دیگه ما کوشش نم که متر فالو کنم البته ما کسته کوشش نم باز جایی که زرد اکسپلینیشن است که کم اکسپلین کنم دیگه. خب موری کسته در طرف واقعات کسته باز جنرال موسی کسته در 1936 نومبر کسته نار کسته در وزیرستان رین در یک علاقه کسته در نامی رزمک در نورت وزیرستان در بنیادی نمزی رزمک کسته ای رجیمنت از نکسته فوج از نکی دو کمپ کی اینا کی بودن اونار کسته یا برگیج بوده یا هر چیزی فوج که اونجور که اینا بوده اینا کسته راسکول کسته در نامی راسکول کسته گفتم شده چرکی مطلب استیشن از نکسته کمپ از نکسته در رزمک بوده و او فوجی که مطلب کمپ شده وانا بوده بزنار کسته وان کول کسته گفتم شده این دو نام کسته شما میشنین راسکول قد وان کول کسته مزما گفتم که میرم عاده شروعات بگم. به هر حال جنرال موسی گمو دزی وقتی که در نورت وزیرستان در رزمکی استیشن مو شد دیگه ای ایریا کسته صرف فوجا بود اونار کسته فیملیاش علاوه نبود چرکی ای کمپ کسته
دیگه ما مطلب دیتیل شرکت جنرال موسی خیرانش میگه، لیکن ما کم شروعات میگم که بگم چرا فیملی مطلب اینجا کسته علاوه نه صرف فوجار کسته. یک از خاطر ازی بود که این علاقه کسته بسیار کافی دور افتاده علاقه بود دیگه. سپلای که اینجا میماد کسته زیر خر و گوڑه و غیره کسته میماد، راه کسته بسیار سخت و قبایلی ها کسته دم را کسته زیاتر بلیزی قافله کسته حمله میکرد و اینا که مطلب جنرال موسی گنار که رهی کده در وزیرستان، یک ریزنی که اینا رهی کده بود ای بود که اینا مطلب هر وقت که اینجا قافله که تیر میشد اینا کسته قافله را پروتکشن میداد، اینا کسته او را تاپی کوره که مطلب فوجا که سنگر خور جور نه دم را که مطلب چر که قبایلی که ملم کده نابلی کوم رفته دیگه شیخیای کو کسته اینا فیرم کده بزینا که پیش ازی که مطلب قافله ماده دیوتیز فوجا اینا بوده که مطلب چند گنته پیش برو و تاپ ازی کوار کسته اینا بیگرن بز اون چی کسته اونا سنگر خو جور میکردن بز تا که مطلب مو کانوایی یا مطلب هر چی که مطلب سپلای که میورده اونا که تیر میشد بز اینا کسته فوجا پس کسته ده کیم خو رفته دیگه مین دیوتیز نه کسته می بوده یا که مطلب بعض جایی که مطلب قبایلی که مطلب عمله میکرده ولی کیم میکرده یا ناامنی دمنی علاقه که میکرده بز اینا کسته کار از نبوده که ولا کار امن باید مطلب پیسیفای کسته کنه دیگه یا مطلب گو قبایلی که مطلب کلو ناقانونی والا کارام کده اونا کسته که پولیتیکل ایجنت که اونجا بوده اونا میخواسته سزا و دیانسمن خانی شوراو کنه گو ایتر کار کنه باز اینا کسته دیوتی ایس نبوده دیگه مطلب اینی مین کارا کسته مطلب اینی دیوتیش بوده دیگه دمزی سیچویشن کسته وقتی که فوجا اونجا که بوده دمونیزی کمپای خو دیگه قبایلی خوش نداشته که مطلب نه اونجا کیپ خو جور کنه بزنزو خاطر شاوت مشده قبایلی کوشش میکرده که بله کیم کسته اسنایپر فایر کنه کوشش کنه که دی خرش دی گوڑیش دی دیگه کسته خودی فوجا کسته بکشم زو خاطر کسته زیادتر فوجا نایت تایم کسته گردی کیم کسته نامستن ما گباج جنرال سر در وقت شمار گب میدونستن 3 تا 4 فوت اینا کسته دیوال کسته جور میکرده گرد کیم خو و فوجا هم کسته فاکس هولز کسته جور میکرده امور که مودا چیزا که سنگر میگه که مثلا زمین تو کندامونی دیگه گرچر کسته کم خاک میری کسته مریضو کسته ور فاکس هولز میگه دیگه اونا اونج کسته خاو مشده دیگه تا که مطلب گولی کسته دزنا نلگن شاوت که نابلیش فایر میکرده و اینا رو آخری کتاب میگه دیگه ما مطلب شروعش از خاطر زی میگم که دوباره ریپیت به خیال که فیملی از خاطر چیز این کسته لاود نبوده دیگه نایت تایم نار نه صرف نار نمیشته که چراغ داخل چرکی چراغ دام که قبایلی اوش میکرده بس تو فایر میکرده دیگه هم خاطر روشنی توتال بند حتی که تو برای چای دا کدوم کس ناتش نمیشته دا کنه یا تو سیگریت کشیدم کس تو نمیشته تو سیگریت دا کنه چرکی معلوم مشته بس تو میتونسته دی دیگه دزی سیچویشن کسته فیملی کسته یک از ریزن علاوه نبوده دیوم که همونطور که ما گفتم سپلای چرکی زیر خر و گوڑه میماده و دم را کسته ناامن بوده دیگه سپلای کسته بسیار تر سخت بلیش پابندی بوده هر فوجی کسته بسیار یک لیمیتد سپلای خودم برده یعنی کالا کسته بسیار محدود کالا کسته بسیار محدود خوراک کسته برایزنا کسته سپلای موشده و فیملی کسته دزی سیچویشن کسته زندگی خونه میتونسته دیگه همزو خاطر چرکی علاقه جنگ بوده و ناامن بوده سپلای کسته لیمیتد بوده از خاطر فیملیار کسته اینجا لاو نبوده دیگه از او بعد کسته جنرال موسی چندان کتا کتا واقعه کسته موگه بزمو واقعه که گفته دیگه ما واقعه کسته قدشمو کسته شیر اولنا واقعه کسته ذکر شیر منای موگه تا منی وزیر قبایل کسته مطلب منی شمالی منی وزیرستان کسته دو قبایل کسته زندگی یک محسود کسته یک وزیر کسته دیگه باز اینا هر اینا مطلب کتا کتا قبیله شست باز اینا هر کدام از خود کسته سب ترایبز داره مطلب طایفه های ریزه ریزه کسته ده منی ازو که حیثی ازو قبیله کسته بوده دیگه توری خیل کسته یک دنه از سب ترایبی وزیر قبایل کسته بوده دیگه اینا کسته اونجی ناامنی کسته پیدا مونه مطلب کسته دیگه زو خاطر کسته اینا انجی یک اول نه چیزا کسته ایسون که مطلب جنرال موسی گنا اونجی استیشن چه موشه دیگه اینا اونجی ناامنی پهلا مونه توری خیل قبایل کسته بزن خاطر کسته کالم را کسته اینا کسته رایمونه برای امن کدوزو لیکن جنرال موسی کسته دمانی اول نه جنگی که مطلب اونجی میخواسته شونه شرکت نمیتونست خاطر ازی که اونجی کسته سخت نجور میشه چند روز بعد ریکاور نه لیکن اون قصتبال کمزور بوده که مطلب دکتر اجازه نمیده که اونجی بوره دیگه مطابق جنرال موسی کسته اونجی یک چند
چند روز وری کسته خوب سیریس کسته اونجا جنگ میشه، از بعد کسته جنگ کسته خلاص میشه و اینا میتونه مطلب طوری خیلی قبایل کسته کم ناامن کنه. لیکن باز موږ د 1937 کسته د شروعات کسته چرک اینا مطلب نومبری 1936 اونجا رفته ده که یعنی تقریبا آخرای 1936 بوده دیگه. در شروعات 1937 که جنرال موسی واپس ده احمد نیگر کسته رایی مونه برایزی که مطلب کسته یک میدیم ماشین گن کسته اونجا کورس کنه که مطلب کسته 3 ماه میچله دیگه. موږ واپس کی آماده ده کورس کسته موږ که ما پس آماده دم دیگه تب دیگه مزونجی کسته یک کانوایی که میخواسته بوره از وانا کسته دیگه طرف ده اون هر چکار نه که اونجا محسود قبایل کسته ده بلیز نه کسته بلنه و کانوایی را کسته توتلی دستروی نه. بز همزی خاطر کسته برای امن کدوی از ایریا کسته بز اینا کسته راسکول و واناکول را که حال شما نمایش خبرین که ما شما رو گفتم که واناکول معنیش چیز، راسکول معنیش چیز است. دیگه چکار نه که راسکول را کسته از شمال را اینه دیگه کسته واناکول را کسته از جنوب کسته اینا دو کالم فوجار کسته را اینه که مطلب و علاقه را امن کنه دیگه. اینا کسته ده یک علاقه د نامی شرونگی ناری که اینا کسته میرسه دیگه. اینچ کسته قبایل کسته دبلی کو کسته بال میشه و از طرف راستی کو کسته بلیز ناملنه دیگه به راسکول را کسته اینا تقریبا یک چند گنته و دیگه دزی قبایلیا کسته جنگ مونه. باز دیگه موتا که ما گفتم که کمپا کسته اینا شاوت اینا بلیز نا سنایپر فایر میکرده دیگه. کماندر یزی کالم کسته دیگه او مگه باید کسته مو پیش از اینکه سنسیت یعنی پیش از اینکه آفتاب غروب کنه دیگه مو باید خود خورده کیم خوب برسانی و جز خاطر از است که در روشنی روز اینا بیتنه گرد برد از کیم کسته پریمترش کسته دیوال کسته بال کنه و میتر کسته فاکس هولز اینا جور کردنی دنه تا که مطلب شاوت بلی کیم پملا نشنه و اینا کسته از سنایپر فایرم کسته خودون خود بچاو بیتنه دیگه. مزو خاطر کسته او دیساید مونه که بوره که مطلب چرکی قبایلی ولی کور کسته دینا کسته بوره کور کسته بگره. باز چرکی جنرال موسی کسته از بتالینی ماشینگن والا کسته میدیم ماشینگن والا کسته کماندر از بتالین بود. باز ذمہداری زیر میده که مطلب تو بور بلی کو کسته بازی نه صرف بتالین از خود کسته بلکه بتالینی یک دنه کماندر دیگر کسته د نامی لیفتننت کی ال اټل را ازورم کسته اردو بتالین را گرفته کسته بلی کو اینا کسته مور. لیکن ناو پیش از اینکه مو د شیخی کو برسی قبایلیا کسته شیخی کوری لکده و یلانه دیگه خلاصه اینا شیخی کور کسته میگره. باز اینا موږ مو ټیم کې واپس مای باز اینا ترس مخره کې قبایل کسته دوران واپسی کې اینا درو ریټریټ نه از بلی کو تامشن دیگه اینا کسته دوباره بلیز نامله نکنه دیگه. یم گما کسته تیاری خورمو گرفته دی لیکن قبایل کسته بلیز نامله نمونه دیگه. یه اول نه اکسپیرینس جنرال موسی است که مطلب از بتالین کماندر کسته دمونیزی جنگ کسته ایسا میگره دیگه. یک یعنی قصه دیگه یک قصه دیگه کسته اینا مگه کسته دمونی یک اوکیژنی دیگه کسته اینا کسته چیکار نه که مطلب ترایبزمن کسته وقتی که مطلب کالم از نه کسته تیر میشده از رزمک کسته در طرف لداخ مرافته د نه کسته د اونچ کسته بلی طرفی چیزی از نه کسته طرفی دومی مطلب کالم که مرافته دیگه یک طرفی هیت شی بوده دیگه یک کسته مطلب طرفی چیزا بوده طرفی دومش کسته بوده. یک واقع دیگه کسته هم تر سیمیلر نام بس قبایل چیکار نه که مطلب میره ای کالم کسته موهیر شتیرش نه طرفی دومش کسته نه کسته دولیز نه کسته املم دیگه. جنرال موسی امیر گپشر میزنه که مطلب مو کسته چرکی از کماندری ماشینگن بوده دیگه کسته باید کسته قدسنا مو بوده بتالینی کماندری بود پیس مکسته کم چیزام شه کماندری یک بتالین بوده دیگه. کماندر پوره چیزخ نبوده که مطلب بتالینی که مطلب منی خو ماشینگن داشتن دیگه. اینا مطلب مو کسته جنگری تا که مطلب اینا نزدیک غروب آفتاب بود اینا کسته باید چیزا میرسن تدا چینا کسته د علاقه خودون کسته د کیمپ میرسن دیگه. باز اینا کسته او طرف کیمپ که اینا بوده اونجا یک علاقه بوده در نامی مکین کسته دیگه موگه مردمایی که در منه مکین میشته اونا کسته بسیار
تر حساب کنو د زبان انگریزی کسته ترمی جنرال موسی نیست لیکن من چیزا کسته در اون مگه من انگریزی یک ترم است در نام تریتوریال مگه یعنی یک مردمی که مطلب ولی علاقه خاص تعصب داره مطلب لازمینه که مردم باشه جانوران کسته که مطلب مگه یعنی تریتوری از ما دیگه منیزی تریتوری ما کسر علاوه نمون دیگه ویلیجرز یا مطلب دهاتیایی که از علاقه مکین بوده اینا کسته موضوع علاوه بوده که هر فوج که از علاقه تیر مشته دیگه اونا کسته بلیش ضرور عمله مکدی یا که مطلب اونا که میخواسته دمنی علاقه از نکسته کیم کرد وزنا که کیم کده ده وزو کسته در طرف علاقه مکین بوده بزمزو خاطر کسته جنرال موسی گنا کسته دیگه خاص طور پر مو که طرف کیم که مطلب روخش طرف مکین بوده دیگه ناونجی چیزا دیوال کسته برای زوبال نه بس فوجا کسته پیش از غروب یافته و اینا دیگه هم تا که گفتیم کالم که میماده طرف سر شیر حمله نمونه دومی کالم رکسته اینا حمله کالم مطلب اینه که فوجا ده یک لاین که مورور کسته کالم دیگه اینا خودون خود پیش از غروب یافته اونجا میرزنن گرد پریمیتر کسته جور منن خاص طور پر طرف مکین فاکس هولز کسته برای جور نه مگه شاوتا صبر کسته قبایلیا کسته برای سنایپر کسته فایر منه تیمای صبح کسته اینا مطلب چندن از زخمی دشتن منی فوجه کسته لیکن زیادتر کی مطلب نقصان که بال میشه اونا کسته دبلی از گوڑه و خر کی اینا کسته برای چیزی که مکدن برای سفر کی اینا استعمال مکدن از ناشته چرکی اونا کسته رنگیم فوجا و فاکس هول نداشته دیگه اونا کسته دبلی above the ground بوده دیگه اونا کسته زیادتر نقصان چی میشه مطلب یک واقعی دیگه کسته خالی مطلب شماره مقصد زی بوده که مطلب شمور بوده که مطلب چطور یک تف حالات کسته اینا کسته زندگی مکده که مطلب نه صرف وقتی که کالم تیر مشته اینا حمله مکده بلکه دبلی کیمپ هم کسته حمله مکده و زیادتر و تر حمله نمکده زیادتر کسته کوشش مکده سنایپر والا کسته از نزدیکی قد رایفل کسته دی اونار کسته باز همو تر کسته یک دیگر هم کسته یک واقع دیگر کسته مگه که در یک علاقه کسته در نام اسپلی توی کسته در جنوبی وزیرستان دیگه مگه اون چی کسته یک علاقه را اینا فیصله مونه که بمباری کنه و ریزن از خاطر از اون میخواسته بمباری کنه چرکی و علاقه کسته مردماش کلو بدرفتاری کسته مکده مطلب کلو لا قانونیت مکده بزمزو خاطر کسته دهاتی های از او ایریا کسته نار 48 گنته کسته حکومت میده که مطلب اینا کسته از او علاقه کسته برو بدرشنن و همو تر کسته مطلب قد خودون خو گو گوسپو و غیره خورم کسته بوبرن دیگه بس برای امزو کسته لیفلیتس کسته مطلب هم دراپ منی علاقهش کسته تیت منه و نار کسته موگه دیگه امزو بس وقتی که مطلب تمام از پریکاشن نشه بس برای 2 روز وری کسته وقفه کسته بلیز نه کسته بمبارینه بس از بعد کسته ای راسکول را کسته منتر که ما گفتم که کالمی فوجیه که مطلب دمنی رزمک در شمالی وزیرستان که مطلب ناوده بس راسکول را کسته برای خاطر زور اینه که مطلب چرکی بلیز دهاتا که تو بمباری کده در حکومت کسته از وقت مردم خود جنگ و فساد مونه دیگه بزمز خاطر کسته اینا چیکار کرده که راسکول چیزیش داد که اگر بعد از بمباری اگر مردم جنگ و فساد کسته مات بزنار کسته اینا هندل کنه کنترل کنه به هر حال اینا هم وقتی که مطلب بمباری موشن 2 روز بعد از بعد کسته اینا اونجا بوده دیگه تا که تاوت امر کسته نانج بونه تا که مطلب فلو علاقه کسته امن کسته میشه دیگه یک اینی علاقه کسته نداره گپ شمیزنه بزمی تر کسته یک واقع دیگر کسته اینا مطلب مو کسته د یک علاقه دیگه کسته خو جنرال مسام مو که میتر از اسپلی توی کسته مو مادی طرفی تداچینه و میتر کسته پیازه راغزه کسته د انترجکشنی تکیزم و اسپلی تور ریور کسته اونجا یک دن روड بده کسته و طرفی دیره اسماعیل خان مور دیگه ای ایریا که ما زیاد فامیلیر نیستم دیگه مطلب مختلف نامایی که جنرال مسام موز کجا رفتی به هر حال اینا مگه دمزی روٹ که ما رفتی یک شاو کسته اینا کسته ده یک علاقه ده نامی سراروغه اونج کسته استراب بشه خود سراروغه کسته جنرال مسام خاص طور پر کسته منشن نه مگه الان که مو کسته اونج یک شاو استیشن کدی لیکن جنرال مسام اونج موره تاکي اونج کسته هاکی استادیوم از کسته تو کنه ریزن که نه مگه چرکی دمنی زی هاکی استادیوم کسته اگر شما از پیشنه چپتر کسته فالو کرده باشین که درباره من یک چپتر جنرال مسام درباره ریزیکی خو قد بابیخ کسته گپ میزنه
دیگه منی امزی استادیوم کسته در سراروغا کسته بابی جنرال موسی کسته قد از کماندر کسته نه منیخ کسته به چم مشه سم نما چر کی مطلب دوران هاکی میچ کسته یگو کی ناغلطی د پایز و کماندر نه کی زده بده مطلب الان کی دوستانه میچ بوده دیگه او بخان کسته کم سوخته مختش ده دیگه بابی جنرال موسی بخان کسته کم دیسپلیجر مطلب امیر کی گفته ده دیگه از خاطر موضوع کسته بابی جنرال موسی کسته کی شیطانی میتانی و غیره مشه شما قصار فالو کردین دیگه بزور کسته جبری ریتایرمنت شد کسته من جنرال سام ما رفتم که مو هاکی گراوند کسته ما کسته توخ کنم دیگه تر معلوم شد از حالات یا که گراوند تر معلوم شد که بسیار برای لمبا عرصه من زو کسته گو هاکی و غیره کسته بازی نشته دیگه یک اینی قصه کسته در او گپ میز نبازه میره یک قصه دیگر هم کسته این مطلب دورانی تریول کسته دیگه مگمو کسته در دیره اسماعیل خان کسته در علاقه تانکش کسته اینا کسته در اونجی بخند که اینا که استیشن که کده بوده و شاوتیم کسته علاقه کسته یخ شده باز در اونجی کسته گو دنه میجر جنرال کونین کسته مای برایزی که مطابع می فوجیار کسته توخ کنه بازو که مای مطابع گو رنگ منگ کسته نزده ده کالای گرم کسته پوشته ده باز مای که فوجیار کسته می ترکی انسپیکشن چمونه باز نا پرسانه که مطابع فوجیار کسته چطور است باز اینا در او گپ میزنه که مطابع مگه چر که صرف یک هی کمبل کسته نار الاود است و شاوتیم کسته اینج کافی یخ میشه باز امز خاطر کسته فوجیار کسته صحیح در مطابع فیل نمونه بازو مطابع فوجی کماندر مطابع گپ میرم میزنه مطابع که هرچی است دیگه نه کسته باید فیس کنه مطابع هرچی حالات است دیگه فوجیار کسته می یخی و سختیر کسته باید فیس کنه باز اینا هم مطابع موضوع پیش گوی تر خاص تر چیزا نکده دیگه مطابع ریمارکس از والا مو کسته ده پیش یگو کټه فوجی افسر کسته نه نداشتن دیگه بازم خاطر نکم ناخوش از او محسوس منالان که مگمو قسم کسته دزو فوجی کماندر که این جماعت ده برای چیزا کسته دیگه مو قسم گفت از او کسته شکایت نکده ده میجر جنرال کونین کسته در او گپ میزنم مو نه کس از او گو شکایت کرد نه گو چیز کرد لیکن باوجود که مطابق تایپ ریمارکس که میده اینا کسته کم فوجی کسته کم بدیل میشه برش دیگه همیه که اینا واپسی طرفی رزمک خمای کسته مطابق مینا که دوباره طرف کیم خمایم گده جایزی که مو بلی روت بای چرکی نام مطابق اکسپیکت میکده که قبایلی کسته ده بلیز نام لکنه دیگه مگه شاوتیم کسته کافی برف مباره و کافی یخ کسته موشه لیکن ده جایزی که اینا کسته دبلی از روتی چیزا کسته بور اینا کسته از بلی دریا کسته مای دیگه مگه از منی طرف دریا ولا رایش که مو کسته گیری دیگه اونچ کسته بعض اوقات مو منی یخ که مطلب چند فیت کسته اینا بالا تازانور مطلب آو بده آو کسته فول یخ دیگه از منیزی تیرم شد دیگه ای کسته قبایلیار چکار نه که قبایلیار سرپرایز میده از خاطر قبایلیار مطلب توقع میکده که نه بایروت که ما اینا کسته دبلیز نه تیک کنه و یخ اینا از بلی فول مختلف راه کسته مای و دیوم کسته مگه اون روز کسته چرکی برف زده ده بز آوری بوده بز آور کسته کافی تا بوده بز امزو خاطر ویزیبیلیتی هم کسته لو بوده بز امزو خاطر قبایلیا کسته ده بلیز ناگو تایپی عمله کسته نمیتنه یک خو مطلب جنرال موسی چرا منشن منه مطلب یک واقع دیگه ریزن که درو منشن منه شمار درو یک فوجی تکتیک رکسته در شمار درو گبنز خاطر ازی که مگه قبایلی کسته موومنت فوجی کسته میشته روزها کسته اونا کسته فول پیشنتلی مطلب فول دوسله کسته تو مکده خو اونا کی مورا کی مایا کدام روت مورا باز مطابق کمزورا کسته اونا پلین مکده که اینا تب نار کسته غافلگیر کنه بلیز نه کسته عمله کنه بازم خاطر فوجی هم کسته یاد گرفته که مطلب فول ان اکسپکتد راه هم رفته زور ها که قبایلیت توقع میکرده که اینا مای ناس راه نم رفته و فول سخت راه هم رفته میتر که اینا ده جایزی که الان که برف زده ده جایزی که از روड بره از منی آو مره و آورم که تازانو بوده و آورم که فول یخ دیگه به هر حال دیگه مطلب اینی یک قصه دیگه شرکت مونه بزمیتر یک واقع دیگرمونه که مطلب چطور قبایلی کسته تر یک دیگه خور کسته سپورت میکنه دینوانی مثال کسته اینجا میده که یک گودنه مردمایی که مطلب
قانون را که میدم که قانون شکن انگریزا کست اور اوتلا مگم یکو دن اوتلا بوده از میسود قبیله کست د نام شیرلی کست که مطلب د جنوبی وزیرستان کافی ناامنی کست پیلام کرده بزمزو خاطر پولیتیکل ایجنت یا پولیتیکل اتارتیز زون که بوده اونا مطلب فیصله نکی خانی زور کست وراو کنه و خانی زور کست فول تر خوب زبردست تر برج داشته باشه خوب زبردست میگو ویل بیلت مطلب برج داشته و برای از اینکه مطلب نشانه از اون چی فایرینگ وایرینگ کنه جنگ کنه دیگه باز پولیتیکل ایجنت کسا مطلب گفته که مطلب دمزو دوران که مخانه ضرور آونی میتونه پورا قبایلی کسته جنگ و فساد کسته بریز نه شروع کنه بزمزو خاطر کسته اینا کسته ای راسکول کسته یا کالمی فوجی که مطلب د چیزا بوده در رزمک استیشن بوده مطلب اینا ډیوټي از نرم ده که بور تو خانه از نروناو کو لیکن نو پولیټیکل ایجنت که د دوی ایریا بوده مطلب نارفول د سختی منامونه که مطلب شما بله گو کس تاوت امر کس فایر نکن تاکه بله شما کس فایر یعنی شما باید قبایلی را گویش کار ندین دیگه اگر قبایلی ها بودنش بله شما مملکت شما صرف ده حق به عنوان دفاع کس شما میتن ریترن فایر کنه لیکن شما گو چیزی دیگه کس نمونین چر که مطلب ایریا کس کافی سنسیتیو بوده دیگه بزینا کسته مور بزمو قلعه زور کسته بام مزنه کسته قلعه خانه زور شیرلیر کسته وراومونه دیگه بز لیکن تا و تیم که اینا که واپس میواده بز قبایلی کسته بلیز نا کسته کم فایرینگ نه بز اینا کسته د جوابی فایرینگ که مونه بز پولیتیکل ایجنت کسته کم انیزی فیل مونه مطابی تر فیل نه که مطابی نال توخ تمامی قبایلی کسته دمونی جنوبی وزیرستان پورا علاقه کسته نه امن وشه لیکن مگه پولیتیکل ایجنت کسته مطابی مو خوف که بودم فیر بود که مطابی بغاوت پیلاو شده پوری جنوبی وزیرستان کسته مگه مو کسته سی نبود چرکی واقع کی شده دی کسته صرف یک لوکل ایریا کسته بود مطلب شمار درو تکتیکی انگریزارم درو میدنه که مطلب اگر گودنه قبایلی برایزی که مطلب اونا چیزا کنه مطلب امن کنه شرم اونایی که مطلب چیزام که دینوان سزا کسته اینا هم گرفته خانه زور کسته اوراوم کرده باز اگر مثلا کسته مطلب پیش نقصیش که ما گفته که مطلب ویلیجایی که ناامن کرده دونا کسته برای پوره ویلیج کسته بمبارینه خلاصه کسته یک تکتیک انگریزا کسته ای بوده که مطلب یا که اگر گو فرد بوده نه قانونیم که خانه شور کوشش کرده وراو کنه لیکن دیگه قبایلیار کسته کار نمیده لیکن اگر یک علاقه پوره مردمش کسته کلوگو سخت چیزام که بس پوره مردم شدم کسته نه میتونسته کسته سزا بده خب اینی قصه تاونجر مگه از بعد بزو مگه جنرال بسام گوی کسته مطلب ترقی مونه در منی رینکی لیفتننت کسته بز بعد کسته یک کسته رینه د بلی هډ کوارټر کسته تاونج کسته برایزی کی د انوانی میډیم ماشین گن پلاټون کمانډر کسته داونج کسته تیر کنه د منی هډ کوارټر کسته خب دیگه مگما کسته باز یک قصه دیگرم کسته اینا مونه که مگه مطلب د یک علاقه کسته اینا د رزمک کی بوده دیگه اینا کسته برای ازی که یک کاری که نام که مقدر دیگه مور که ماشمور گفتم که نام مطلب مو روت را سیفتی میده در روت را کسته چیزام کرده دیگه اینا مگه برای ازی که مطلب یک میتر روت سیفتی رو بیده اینا کسته یک بریگید را اینا رینه دمونه یک علاقه کسته د نام امامی روغه دمونه شمالی وزیرستان کسته د اونج کسته مدخیل وزیر که بوده اونا کسته اونجی مطلب میتر نامنی پیلاو کرده وقتی که اینا مگه دمو اونجی د مرسی و فوجیا کسته اونجا کیم خور که جور منه فوجیا را کسته آردر دادم شه که مطلب شما کسته از یه علاقه کسته نه آو بخورین نه آو را کسته برای کوکینگ استعمال کنه خاطر دی که ناترس خورده ده که مطلب قبایل کسته میتنسته و آو را کسته دمنیش زار یا منیش کوچیز یگو گرد کده باشه بس دکترها کسته میگرو آو را کسته چک منه بس وقتی که میگن که واقعی منی آو گو چیز گرد نشده یا مطلب گو زار مار پیلاو نشده باوجود از او کسته احتیاطاً نامونی آو کسته کافی زیاد کلورین ملاون مگه او قصد کلورین ملاو کده که آو کسته فول رنگی کونین وری کسته گولی کونین که نیسته مگه رنگی زوری کسته چیزام شد خب مگه یک روزی نیکست دیشی یعنی صبحش کسته گرین هووردز کسته یک تایپی بریتیش پیاده والا د اردو کې مو پیاده نظام فوجي مو یا د انګریزي کسته مو انفنټری مو یک انفنټری بټالین انګریزا بده د نمی گرین هوورز کسته اینا رینه طرفی بارډر کسته بزینا کسته طرف بارډر کې مرفته اینا کسته مارچ منه فوجا مارچ نه بزرگ کسته د ټرمی
فوجی که است نام شو د فلیک. شو د فلیک مطلب چی است که تو دیگه علاقه فوجی مارچ منه و مردمای علاقه رو مگه که یعنی اریزمو یعنی تریتوریزمو تو خیلی فوجی چیزش بازی مطلب یک سایکولوژیکال افکت داره ولی چیزی که مطلب مگه یه علاقه د کنترل اسکیه. به هر حال دیگه مطلب مگه مو کسته چرکی فوج انگریزا کسته یگو دنا ماشین گن والا کسته یگو بتالین نداشته بازم خاطر بتالین جنرال موسار کسته قد ازی فوجا کسته راینه برای چیزا کسته تاکي مطلب اینا را کمپانی کنه قد از ناکسته یک جای کی بوده دیگه جنرال موسار کسته مگه بسیار یک سختترین و مندترین کسته رول شده چرکی ناو تب از شمالی وزیرستان نا طرف باردر افغانستان بوده دیگه مگه اونچ کسته فول در راهای تنگ تنگ کسته درا بوده منیز درا کسته آو بوده بس کٹا کٹا کسته سنگا داشتن حتی که مگو تر جای بوده که مطلب حتی رای رفتو خر نبوده دیگه اونچ کسته تو میخوای اونچ کسته مارچ کنی دیگه به هر حال اینا مگه کسته فوجات پوره ایریر تمام دایرکشن را کسته اینا شو د فلیک والا کسته فوجا مارچ منه بازی کسته مطلب کم فکر می نخته ولا قرار برای امن کدوش کسته بزمی تر مگه کسته یک قصه دیگه خورم کسته مگه که مطلب مگه چیزه کسته خب بزی قصه دیگه خور کسته اینا درو مگه که مطلب مگه مو کسته کار از مو متر که ما قصهش کردم که اینا کسته دبلی پیکرس مکده بلی از نا کسته استعداد که مشده خو کلهای کو کسته تاونج بالشدور که خطور منده مونه باز یک کسته کافی کم یخم مشه باز من خاطر اینا کسته برای زیک مندگی کسته راست کنه اونا کسته برای خود خود چای کسته دمونه باز من تر کسته جنرال موسی یک جوک کسته اینج کسته شعر مونه مگه دمی که متمو چیزا مکدی متمو کسته میتر کی پیکټس کې جوړ کړه دی برای تحفظ کانوای کسته متر کی بلې کوه کې څنګه جوړ کړه دی اونج مدرو محافظت چم کدی یو دنه کمپنی کسته یو دنه کمانډر انګریز کسته د گو پلانټین کمانډر کسته د نام سپرلینګ دیگه او کسته ما د بلې شيخي کو کسته کافی کی مطلب بلې کو کې بالو شه کافی زیاد مندم شه چرکی مطلب کو کسته کافی سټیپ بوده یعنی مطلب کافی شیخکی بوده در زبان آذرگی کسته باز اونج کی مرستو کسته کافی مندم شه بازو کسته اینا کسته دوره چای آفرنه دیگه بازو کسته یک کوبی چای که مخوره بازو کسته کافی مزه میده بازو کسته از جنرال موسی پرسان نمگه خب بعد از یک بهترین کوبی چای دیگه چیزی مزدار کسته میتونه باشه باز جنرال موسی ایران شه که مطلب مایر کسته چیز بگم دیگه ای کسته بازو خود کسته جواب خور میده مگه یک کوب چای دیگه بازو کسته کم خندن مزاق نه مطلب جنرال موسی کسته یک دنه اوتر یک چیزا منه یک جوکم کسته دنج کسته شعر منه برای کم همی چیزر کسته چپتر کسته کم گفته چیزا کسته شعر شیرین برای شیرین کدو دیگه شاید ترمی شیرین شاید قصه اینا باشه مطلب کم هیومرس کسته جور کنه مطلب فهمیدم شد که مطلب کم سنس مزاق یا کی داشته مطلب یا کی مطلب کسته خوش میواده کم مزاق کی مطلب یه طریق یک واقع کسته دمنی کتاب کسته شیر کرده خب بس مگامی تر یک امزی یک واقع دیگر هم تر نقل نگم تر که مطلب مو کانوای که درو تحفظ میدادی بعد از اینکه مطلب ور تحفظ میداده و واپس کسته در طرف کمپ میمادی آخری حصے بچاله نمون تر که ما گفتم اینا که مطلب فوجا که میماده اینا در صورت کالم میماده در صورت یک لاین کسته فوجا سفر میکرد دیگه یه آخری اسی ازی کالم رو کسته مگه بلیزی کسته عمله من قبایلیا کسته دیگه مو کسته من تر جنگ کده اینا کسته که درو طرفی کیمپ کسته که درو میماده بس همون تر که ما شمار قصیش کردم که جنرال موسی چرکی اونجی از میدیم ماشین گن کسته بتالین کماندر بوده بود اینا کسته باید قدومی چیزا میدم کالم که مرافته اینا کسته داخلی سیش کسته چرکی نا فایر پاور میداده دیگه مطلب یک فایر پروتکشن گفته اینا میداده کالم از خاطر اینا قدومی از این کالم کسته استاده مشده طرف شده بازی قبایلی که بلیز ناکسته ملم کده دیگه اینا کسته میتر مرافتن فول ورم کسته نزدیکی کیم کسته ناکسته راسته ده دیگه بس دمزی دوران کسته اینا محسوس کنه که خاصه دارا کسته خاصه دارا دیگه حساب کنه که مطلب او قبایلی است که مطلب برتیش ده برای حکومت کسته کار زیر دیستی پولیتیکل ایجنت کسته درو کسته کار
قبایلی است لیکن پارتی قبایلی لشکر نیه بلکه در بگی که حکومتی ملازم است در که لیویز پلیس که است مودمونه شی که است دیفرنس که است مومینگانه خب بازی مطلب اینا که است خاصه دارم که است بلیز نا که است فایرینگ کدو شروع یعنی قد از خو مطلب قبایلی لشکر جنگ کرده لیکن سرکاری چیزام که است قد بلیز فوجا که است عمل کدو که است بلیز نا شروع بس دیگه مگمانی زنا که است یگودن خاصه یگودن فوجی از نکسته که زخمیش داده بزو اگو صوبیدار بوده در نامی صوبیدار محمد یوسف کسته بزمور که نام ده استریچر کسته که درو تیرم کرده بس جنرال موسی کسته ازو پرسانه که مطلبی ده کجا کسته زخمیش ده چرکی نه فل نزدیک کیم خود بزو ناموگه که مطلب گو خاصدار کسته چرکی خاصدار نزدیکی کیم پس نبوده دیگه اونام از منی محفوظ علاقه از خود از منی امزو قلعه از خود کسته بلیز نکسته فایریم کرد بس جنرال موسی کسته دیگه یگو سک کمپانی هم بوده که مطلب سک که مطلب اینج ما میگیم مطلب مو چیزا کسته یک قوم هم قومی که مطلب قوم پنجابی که از خود یک مذهب در سک یا موریشام ولی که تربان میل ما مطلب از ما اون سک است دیگه اونم کسته چرکی سی فوجی انگلیزا بوده دیگه گو از نکسته میخواسته گو خاص دایرکشن کسته بوره چرکی قبایلی عمله کرده دیگه طرف چیزش به جنرال موسی اور کسته مگنا کسته تو طرف نرو تو امی جگه که ما استادیم قدیم زی کماندر از نکسته د نام سپرلینگ که مو ذکر شرکتی که مطلب مزاح کرد دیگه او کسته تونزی علاقه کسته دبلی امزی خاصدار ولا کسته چیزیش کسته تو دی مطلب قلیز نار کسته دملیشی دی یا برچر که دازرگویم گدامور کسته تو دی بس مطلب اون اول کمیتر پریشان میشه که مطلبی چی رنگ دیسیژن مو در وقت قبایلی جنگ نه نام گمور بلی خاصه دار دی لیکن خو مطلب آردر فوجی دیگه نام مطلب فالونه بزرگ کسته دبلی زی خاصه دار نام لنا برچر کسته چت شر کسته وراونه بس بعد کسته چیزا کسته سپرلینگ که کماندر قد از ناب دی مطلب کم پریشان میشه مطلب جنرال مساچر قد از ما کسته مشوره نکرد بغیر مشوره از ما کسته تر دیسیژن گرفت به هر حال بازی بتالین کماندر کسته د نامی میجر کولینز کسته بیتری کماندر کسته او کسته بسیار سوخته میشه وقتی که مطلب کم ٹھنڈا مشم که تاوت امر کسته کم جنگ آرام شده دیگه مطلب او جنرال موسی کسته میخوایم مگه کسته تو چری ترکدی تو چر کسته بلی خاصدار کسته عمل کدی به جنرال موسی موگه که مطلب خاصدار کسته د بلی چیزا کسته د بلی قد قبایلی کسته ساده دور شروع کرده د جایزی که موټه قبایلی بلیز نام لکه خاصدارم کسته د بلیز نه کسته فیرینگ کدو شروع منه مگه ما از خاطر کسته بلیز آردر دادم بس ای کسته ای میجر کولینز کسته بزو کسته آردر میده که مطلب یک کرتم و قلعه خاصدار که دور کسته کرتا وړاو کنه دیگه مطلب نه فایرینگ کدو کسته چیزا را ټوټلی وړاو منه بس از بعد کسته جنرال موسی کسته مطلب سجست منه که مطلب چیزا کسته خاصدار یزی چیزا کسته اینا بگره تحصیلدار از نکسته پولیتیکل تحصیلدار کسته اینا بگره خاصدارار کسته پوریش ده لاین استاده کنه نیست عملی کسته گنایز نار کسته چک کنه تو کنه بس اونا کسته وقتی که میگن گنایز نار که چک منه تو که واقعی کسته از منی اکثر از خاصدارا کسته گولی کسته فایر کرده ده بزو کسته گبی جنرال موسی کسته کنفرم منه که مطلب ای خاصدارام کسته قد قبایلی یک جایش دبلی فوجا کسته عمل کرده مطلب تو یک مطلب تو نشو میده که مطلب تو منی علاقه وزیرستان کسته چطور کسته مردمان کسته دبل گیم کرده هم کسته از حکومت تنخواه میگرفته اصلا میگرفته پارتی حکومت حساب مشده لیکن دمزو وقت کسته نقد قبایلی ساد ده بلی حکومت کسته حمله میکنه در نظر از ما کسته او سیاست کسته تهانوز کسته دمانی نوردن ایریه پاکستان کسته هم جاریه منی افغانستان هم کسته جاریه منی پولیتیکل سین هم کسته جاری است یقین که مطلب ما شمور چیز بگم یقین که مطلب مو کم از بلی کتاب کسته از بلی تریچ کسته دور میشه این مطلب هی توتلی یک ما اگر بگم که سیکن نیچری مطلب کمی تر ریسیست حساب میشه لیکن افغان لیکن یک چیز است که حقیقت یک سیکن نیچر از نکسته است که در یک وقت کسته هم قد حکومت هم کسته خلاف حکومت است همزو خاطر کسته دبل گیم از نکسته همیشه که دنیا جاری بوده اینا که پاکستان هم میتر کردن
مطلب قد دیگه طاقتام میترکدن قد ازرم میترکدن قد تاجیکم مونن قد ازبگم مونن دیگ وقتم وطندار تی ام کسته در خلاف دسته دیگه امزو خاطر کسته پالیتیکس نار کسته جنرال موسی درو ذکر شیرمونه منی کتاب کسته امزو دور بوده تایم روزر کسته جاری است ای سیاست افغان کسته به هر حال دیگه یک واقع دیگر هم کسته میتر چیزیش مونم دوران استیز مو کسته در وزیرستان کسته یک دفعه کسته چیزا کسته دیهاتایی که مطلب گرد کیمپ بوده اونا کسته سپلای واتر از نار کسته میگره دمنیش کسته گو چیز گرد مونه که مطلب فوجار کسته ناجور کنه یا کسته بکشه دیگه بزمزو خاطر کسته اینا کسته دیسیژن میگره که مطلب کسته بگیره دیهاتیار کسته مطلب ای دیهاتیا کسته چری ترکده ده که اونجا مطلب گودن قانون شیکن آدم بوده مطلب اونا کسته دیهاتیار ورغلاو نکش مبورن جب دمری آو کسته گو چیز گرد کن تاکه مطلب فوجه یا ناجور شنه یا کسته بومره مطلب زهرالود شنه بزینا کسته دیهاتیار موگه که شما می آدم که مطلب قانون میدن شما میره کسته تعول از ممکن بس قبیله کسته گوزنار گوش نمونه باز حکومت ما گفتن که مطلب سیاست دی حکومت بریتانیا کسته اونمو تر بوده که اینا مطلب وقتی که دیهاتیا کسته کبره که گوش نمونه بزینا کسته ول قد ماشین گن کسته دبلی دیهاتیا کسته فایرینگ منه بلی خانه از نه کسته دیگه مطلب چندن خانه از نار کسته کم اوڑا مطلب کم مطلب نقصان میده بس دیهاتیا کسته بازم کسته گبره کسته گوش نمونه بزینا کسته چیکار نکی دیهات که بوده او در طرف جنوبی کیمپ از نه کسته بوده بزمزو خاطر کسته اینا چیکار نکی مگه خوب چون که مینگه نکی مطلب بلی دیهاتی که فایرینگ نه چندن خانه از نار کسته کم نقصان میده مینگه نکی قبایلی بازم گبره گوش نمونه مطلب او آدم را کسته تاول از نه نمیده بعضی فوجا دیتا دیساید نه که مطلب شاوتیم کسته بورا و دیهات را کسته محاصره کنه بعضی اینا کسته دجایزی که مطلب بورا طرف جنوب مطلب دیهات که به طرف جنوب اگر نه طرف جنوب سیده مرافته بعضی قبایلی ها کسته خبر مشدن بعضی اینا کسته میتونسته جنگ کنه بعضی خاطر اینا کسته چیکار نه شاوتیم که مارچ کدو شدن دجای طرف جنوب بور نه طرف شمال مور طرف شمال مور کی طرف از گرد برچ کسته تر بای کسته چیزا را محاصره کنه بغیر از اینکه مطلب دیهاتیار الرت کنه و مردم قبایلی که دمونی دیهاتا مشته بغیر از اینکه اونار الرت کنه شاوتیم نار کسته چیزا کنه بعضی نامی تر کی درو میمادن طرف دیهات نزدیکای دمدمی سوب کسته مطلب پیشنهایی زی کالم که بوده اینا کسته کو مرتکر میگن که زمانی خانیخ کسته برو بدارم شه دیگه به هر حال اونا کسته گو فایر که مونه دیگه مطلب کم از دور بوده شاید کم تاریک بوده مطلب دو دانه گولی کسته میل یک دانه کسته ده بلی سینهش میل یک دانه کسته ده پاش میل دیگه جنرال موسی گو وقت که ما आवाज فایرینگ میشنم دیگه کسته تیز خود کسته میرسنه که چی قصه بزنه همگه که مطلب اینجا گو آدم زمانی خانیخ که برو بوده مشته بس فوجا بلی زو فایرینگ کده ده دیگه جنرال موسی که مای نزدیک شي بس تر مطلب تر اندازه موشه که مطلب کسته زیاد زندگی نمیتونه چه که گولی که د سینهش لګیده بلی وایټل ارګن چې کسته لګیده بس همزو خاطر جنرال موسی ما د عنوان آخری خواهش کسته میخواد میگم کوی آدم درو ممر بیل ما کسته می آخری خواهش زیر کسته زی پرسان کنم بس زو مرتکه پرسان نمگه خو تو گو رشته دار داره منی زی دیهاتا گو گب داره که ما برم د زو رشته دارای کسته دستو بیرسنم بزو مرتکه کسته مگه خالی دواری رایفل خکم گفتم مطلب جنرال موسی مگه ما کتف کم سرپرایز شدم که مطلب یک آدمی که درو د حالت دمی مرگه او کسته تمام زیاد پریشان کسته سر دواری رایفل خسته دواری چیزی کسته مطلب واقعی که مطلب جنرال موسی کسته لازمی خیال کرده که مطلب ذکر شرمنی زی کتاب کنه یعنی د عنوان کرکټری مردمای از او علاقه کسته در ذکر شکنه بس به هر حال جنرال موسی مبره مطلب آدم را د اسپیتال کسته د ملیټری اسپیتال مبره بس صبحش مور برای دیدن از او کسته لیکن تاوتی مر کسته و آدم کسته از دنیا رفته ده لیکن بعضم جنرال موسی مطلب ذکر زیر لازمی خیال نمگه باوجود از اینکه د وایټل ارګن کسته گولی لګیده ده او تا 12 غنټه کسته زنده مانده ده دیگه او کسته جنرال موسی نشانی زیر میده که مردمای او علاقه کسته تر بسیار صحتمند است بسیار تر کسته سخجان است دیگه اینی مطابق چند قصار کسته جنرال موسی نزبات کسته آخرای چپتر کسته کم درباره نیچر از علاقه کسته ذکر شرومونه که ور کسته ماقد شمو کسته ذکر شر کدوم د عنوان مثال کسته موگه که مطلب ترانسپورت کسته بسیار سخت بود راشن سپلای کسته بسیار سخت بود زیادتر سپلای کسته ترکی طرفی جانورام شد امزو خاطر کسته فوجار کسته بسیار
سختی میکرد که مطلب اینار کس صرف برای بسیار لازمی چیزا که مثلا کس که منی زو ویپنز است، ایمونیشن است، کوکینگ یوتنسلز است، دیگه هاسپیتال اکوپمنت است، دیگه حتی که مطلب جانورای فیدی جانورام که تمامی منیز نه که چرک شامل بود. چرک تو فوجی دیگه تو باید اسلحه ببری، خوراکی جانورای که ببری، دیگه که اینا تمامی نه که وزن است. دیگه امروز خاطر برای خودون فوجی که بسیار کم که مونده امروز خاطر فوجی هم شما بسیار کم کالا که بسیار کم بل لیمیت بز راشن که بسیار لیمیت کن. دیگه امروز خاطر که کم گفت مو تو دزوی ایریا که موری بسیار سخت بود. دوم که چرکی ایریا کوهستانی است، بسیار سخت العبور است. امروز خاطر فیزیکالی هم که کافی دیماندینگ است و از او کدام ایمپورتنت است که تو باید همیشه که الرت بمونی. چرکی قبایلی اینی تایم که نایت تایم هم معمولا هم که سنایپ میکنه، روز تایم که چانس از او که حمله بوده و هر جایی که تو فاکس هولز که بکنی و شاوتیم که روشنایی که بس خیال کنی. دیگه اینی مطلب چیزا که درو از ذکر شیرمونه که مطلب برای زوی ایریا که تو زنده مومونی دیگه تو باید اینی سختیار کنی و این صرف کار فوجا نبوده بلکه خودون میسود قبایلم چرکی اونا منی خود جنگ داشتن. وزیر و میسود که منی خود قبایلیش که جنگ داشتن که دیگه همزو خاطر که اونا خودون چم فول از ریزگی مفتر رایفل مایفل که میگرن و ایریا خبر هستن دیگه وقت از او که تیرنن. دیگه همزو خاطر که مردمای زو علاقه که نه صرف تر بسیاری تر چیزا دارن، کم دلیر مردم هستن، بسیار تر مطلب چالاک و چیز و فیزیکالی که کافی فیت هستن. دیگه نشانه بازم هستن مطلب منی جنگ منگم که بسیار کافی چیز است. دیگه همزو خاطر جنرال ساک است در نظر از ما که قد ازی قبایلی که مطلب مو جنگای که کدن مو اکسپریانس خور که کدن در نظر از ما که استبرینز فوجی اکسپریانس شی کافی زیاد اهم رول داشته و خود از این که بسیار زیاد امپورتنت خیال میکرده در منی کریر خود است. خب چپتر که است منجی ختم میشه. دیگه امید نم که شما هم که کم چون همون نگاره که یک فوجی که در او زمانه که داشتن درباره از مردمای زو علاقه که شما هم که کم همو پرسپکتیو داشته باشن. آخرش جنرال ساکم چرکی کتاب ریچم که لکای که در اوتیم وزیرستان که سی پاکستان شده مطلب کم یک پازیتیو ریمارکس میده که مطلب مردمای یالی که وزیرستان که کافی زیاد فرق کرده خاطر از اینکه اونجی روड مور رفته کافی ڈیولپمنٹ شده، مردم تعلیم حاصل کردن، سرکاری نوکری‌ها که مردم منن. دیگه مردم که انتلیکچوالی که کم چرکی سکول خونده از او خاطرم که کافی زیاد پازیتیو چینج واده نسبت به زور تایمی که مطلب یعنی 40 سال پیش جنرال مساک درو گپ میزنه 40 سال پیش را درو چرکی 1966 که اراوند ازی که در نظر از ما شاید یا از بعد که کتاب را خیلی کای کردن دیگه دمزو دوران که ای که درو ذکری اونمو تایم را که درو که من مطلب زود دور که مطلب دیپلویمنت شده ده تا از اون بعد که مطلب تیر شده ده مطلب کافی فاصله بوده دیگه و زمور که موقع مطلب که دزی دوران که چرک دیولپمنت شده دیگه مردم که کافی چینج شده. یعنی چپتر که کد یک پازیتیو نوت که جنرال مساک که ختم. خب امیدم که شما از اگه چیز یاد گرفته باشین. دیگه ما چپتر می بندم ان شاء الله که نیکست چپتر که درباره سکند ورلد وار چپتری ششمونه که جنرال مساک که درباره اکسپریانس خود دوانه سکند ورلد وار که گپ شمونه که در نظر از ما از چپتر وزیرستان که زیاتر اینترستینگ ما چر که منی زو که جنرال مساک که یک مختصر وری ذکری یک دنا کماندری چیزا مونه یک دنا کماندری هیتلر که استمونه که منی جنگ جهانی که بسیار نامدار جنرال بود در نظر از ما تکتیکای زو که همیشه که ذکر شده منی کتا ملیتری والا که تکتیکایش که کافی ذکر از که موشه ان شاء الله که ور که ما من نیکست چپتر که ذکر البته جنرال مساسی فورگو یک سنتنس ولی خالی درباره زو که ذکرش کرده. خب تشکر. امیدم که گوچ زیاد کرده باشین. یک جهان تشکر.